دوستان عزیز سلام، در خدمتتون هستیم با جلسه سوم از چالش با من تریدر موفق شو. در این ویدیو با یه استراتژی خاص و دقیق آشنا میشیم که به کمک یه الگوی کندلی بازگشتی میتونید شکست های پرقدرت بازار رو شناسایی و از اونها به نفع خودتون استفاده کنید. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو از دست ندین و تا آخر با بنده همراه باشید. چالش جلسه قبلی مقدار سخت هست و برای مسلط شدن نیاز به تمرین داره. امیدوارم که مباحث گذشته رو خوب تمرین کرده باشید. ولی این جلسه یه سبک خیلی ساده رو داریم به نام توالی شکست. بدون معطلی بریم ببینیم چی داریم. الگوی کندلی مورد نظرمون دوستان یه الگوی 4 کندلی بازگشتی هست. در یک الگوی سعودی کندل اول یک کندل نزولی با بدنه بلند هست. هر قدر بدنه این کندل بلندتر باشه اعتبار الگو رو بالاتر میبره. کندل دوم معمولا یک کندل سعودی با بدنه کوچیک هست که توقف جزئی در روند نزولی قبل رو انجام میده. در کندل سوم سناریوها یکم متفاوت میشه. کندل سوم دوستان باید بدین صورت باشه که کلوز کندل سوم بالاتر از های کندل شماره 2 باشه، ولی نباید دیگه رنج حرکتی بزرگی رو داشته باشه. بدین صورت که کلوز کندل سوم باید بین های کندل شماره 2 و های کندل شماره 1 باشه، یعنی نباید بالاتر از های کندل شماره 1 کلوز انجام داده باشه. کندل چهارم باز یک کندل سعودی هست که مجدد کلوز این کندل باید بالاتر از های کندل شماره 3 باشه. اگه دقت کنید پس از اینکه یه توقفی رو در روند قبلی مشاهده میکنیم، بعد از اون 2 تا کندل پشت سر هم قیمت اومده و بالاتر از های کندل قبلی خودش کلوز انجام داده، یا به اصطلاح های کندل قبل رو شکسته. به علت همین توالی شکست پشت سر هم اسم سبک رو گذاشتیم بریک اوت سیکونس. نکته ای که هست دوستان، کلوز کندل شماره 4 میتونه بالاتر از های کندل شماره 1 باشه، میتونه پایینتر هم باشه. اینکه چه حالتی مناسب هست رو شما بایستی تعیین کنید. یکم با سبک کار کنید، قلقش دستتون میاد که کدومش مناسب تره. در نهایت این الگوی کندلی در چارت مشاهده بشه، احتمال توقف و تغییر جهت حرکت قیمت به سمت بالا رو خواهیم داشت. حالا چجور باید ازش استفاده کنیم رو اجازه بدین حالت نزولی رو هم خیلی سریع بهش بپردازیم، بعدش میریم روی چارت بیشتر درباره‌اش بحث خواهیم کرد. سناریوی نزولی بالعکس هست. کندل شماره یک کندل سعودی با بدنه بلند هست. هر قدر بدنه این کندل بلندتر باشه اعتبار الگو بالاتر خواهد رفت. کندل شماره 2 معمولا یک کندل نزولی با بدنه کوچیک هست. کندل شماره 3 یک کندل نزولی داریم که باید کلوز کندل شماره 3 پایینتر از لو کندل شماره 2 باشه. در کندل شماره 4 مجدد یک کندل نزولی رو داریم. مشخصه اصلی این کندل هم اینه که باید کلوز کندل پایین تر از لو کندل شماره 3 باشه. در این صورت الگوی کندلی تکمیل شده و انتظار بازگشت قیمت از حالت صعودی به نزولی رو خواهیم داشت. بسیار خوب دوستان، برای اینکه کارتون در شناسایی الگوها راحت تر بشه براتون اندیکاتور GTS Breakout Sequence رو آماده کردم که اگر این الگوی کندلی در چارت مشاهده بشه با یه علامت لوزی شکل میاد و به همون اطلاع میده. اجازه بدین گریز کوتاهی به قسمت تنظیمات اندیکاتور داشته باشیم. نسخه متا تریدر 4 این اندیکاتور به صورت مولتی تایم فریم طراحی شده و میتونید تنظیم کنید که اگر الگو در تایم های بالا تر داشتیم در تایم جاری و پایین تر بیاد به همون نمایش بده. 2 سطح سختگیری رو دوستان در نظر گرفتیم. سطح سختگیری کم برای اندیکاتور تفاوتی نداره که به فرض مثال برای حالت سعودی کلوز کندل شماره 4 بالاتر از های کندل شماره 1 باشه یا نه. الگو در چارت مشاهده بشه بهتون نمایش میده، ولی اگه سطح سختگیری رو بر روی های قرار بدین و اوکی رو بزنیم، اگه دقت
کنید الان سیگنال نزولی که داشتیم از روی چارت پاک شد. در این حالت به فرض مثال بخوایم سناریوی سعودی رو در نظر بگیریم، کلوز کندل شماره 4 باید بالاتر از های کندل شماره 1 باشه. برای سناریوی نزولی هم بالعکس هست، یعنی کلوز کندل شماره 4 باید پایینتر از لو کندل شماره 1 باشه تا اندیکاتور سیگنال رو شناسایی کنه. ولی اگه بالاتر باشه دیگه اون سیگنال رو به همون نمایش نمیده. داستان سطح‌های سختگیری اندیکاتور بدین شرح هست. چند روز با الگو کار کنید دستتون میاد که از کدوم حالت استفاده کنید بهتره. ولی یه سری نکات رو در پایان ویدیو خدمتتون توضیح میدم که اعتبار الگو رو بالاتر میبره و به نظرم بهتره سطح سختگیری بالایی رو انتخاب نکنید چون نیازی بهش ندارید. خیلی خوب دوستان، درباره این که چطور میتونیم از این الگوی کندلی استفاده کنیم اجازه بدین ابتدا دیدگاهی که براش مطرح شده رو خدمتتون توضیح بدم، بعدش به مواردی که شخصا استفاده میکنم و حدود وین ریت 60-70% رو داره دربارش بحث کنیم. در دیدگاه مرجع اصلی گفته شده که پس از شناسایی این الگوی کندلی، حالا من شماتیک نزولی رو ترسیم کردم، شماتیک سعودی بالعکس هست، نیاز بود خودتون ترسیم کنید. دیدگاه مرجع اصلی اینه که هر کدوم از این کندل ها رو یک کندل روزانه میبینه، یعنی سبک به عنوان دی تریدینگ معرفی شده. حالا گفته میشه که پس از مشاهده الگو قیمت در چند روز متوالی پشت سر هم میاد و لو روز قبلی رو شکسته و پایینتر کلوز انجام میده. این توالی هم حداقل 2 روز طول میکشه، یعنی به عبارتی این الگو در چارت مشاهده بشه حدوداً 2-3 روز بعد ما ریزش قیمت رو داریم. خب در حالت ایدئال اگه این اتفاق بیفته که خیلی فوق العاده هست و اگر یه تست خودتون بگیرین معمولا این اتفاق نمیفته. حالا چجور از این دیدگاه بایستی استفاده کنیم؟ پس از اینکه در تایم ساختار الگو مشاهده شد و جهت حرکت قیمت رو مطلع شدیم باید بیایم به تایم ترید مراجعه کنیم. فرض بگیریم که این باکس بالاترین و پایینترین قیمت کندل شماره 4 هست. حالا پس از مشاهده الگو در کندل بعدی باید منتظر شکست لو کندل شماره 4 باشیم. پس از شکست قیمت پول بک بزنه بهش، ما میتونیم در پول بک وارد معامله فروش بشیم. دوباره در کندل بعدی هم همینه، یعنی پایین ترین قیمت کندل قبل رو در این روز قیمت بیاد و بشکنه، در پول بک ما میتونیم دیدگاه فروش رو داشته باشیم و این اتفاق پشت سر هم رخ میده. ولی عرض کردم خدمتتون این مورد در حالت ایدئال هست و میبینید که به طور مثال قیمت در این کندل یا همون روز میاد و لو قبلی رو میشکنه ولی مابقی روز رو به قیمت به سمت بالا حرکت میکنه. حالا دیدگاهی که ما داریم چیه؟ دیدگاه ما اینه دوستان، پس از شناسایی الگو در کندل شماره 4 به تایم ترید مراجعه میکنیم. اینکه تایم ساختار و تایم تریدمون چی هست رو در جلسه اول این فهرست پخش اعلام شده، دیگه بهش نمیپردازم. اگه ویدیوی مربوطه رو تماشا نکردین لینکش رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم، حتما پس از پایان این ویدیو مراجعه و تماشا کنید. حالا پس از شناسایی الگو در تایم ساختار مراجعه میکنیم به تایم ترید. در تایم ترید به اندازه یک تایم ساختار، یعنی به فرض مثال اگه تایم ساختارمون روزانه هست به اندازه یک روز، اگه تایم ساختارمون مثلا 2 ساعته هست به اندازه 2 ساعت جلوتر رو میایم و مشخص میکنیم. حالا میریم روی مثال واضح‌تر دربارش بحث میکنیم. با مشخص شدن محدوده کندل تایم ساختار بعد یه همچین باکسی رو ما خواهیم داشت. حالا اگر طی این باکس قیمت بیاد و لو کندل شماره 4 رو بشکنه و بهش پول بک بزنه، ما در پول بک میتونیم وارد معامله بشیم. استاپمون میشه آخرین سوینگ قبل از شکست. دقت کنید، آخرین سوینگ قبل از شکست. تارگتمون هم 1.5 تا 2 برابر استاپ. برای سناریوی سعودی هم بالعکس هست، یعنی توی این کندل اگه قیمت بیاد و های کندل شماره 4 رو بشکنه و بهش پول بک بزنه، در پول بک میتونیم وارد معامله بشیم. استاپ پایین آخرین سوینگ و تارگت هم 1.5 تا 2 برابر استاپ. اینجا یه نکته اساسی داریم، دقت کنید دوستان. نکته اینه که اگر طی بازه زمانی کندل بعد، یعنی این باکسی که اومدیم و ترسیم کردیم، قیمت نتونه بیاد و شکستی رو انجام بده
دیگه اون الگو به دردمون نمیخوره و فالس شده به حساب میاد. فقط در صورتی ما وارد معامله میشیم که در بازه زمانی کندل ساختار بعد قیمت بیاد و لو کندل شماره 4 رو بشکنه، در پولبک میتونیم وارد معامله بشیم. البته برای ورود به معامله هم میتونید از سبک‌های دیگه‌ای مثل الگوهای کندل استیک یا تغییر ساختار و مثال‌های دیگه استفاده کنید. پیشنهاد من به شما اینه که طبق همین چیزی که خدمتتون توضیح داده شد جلو بریم. این سناریو رو دوستان شخصا باهاش کار میکنم و یه وین ریت حدوداً 80-90% رو برام داشته تا به امروز. ولی من در تریدها تحلیل فاندامنتال رو هم در نظر میگیرم. اگه شما بخواید بدون در نظر گرفتن تحلیل فاندامنتال با این چیزی که خدمتتون توضیح دادم کار کنید، یه وین ریت 60-70% رو حداقل داره. حداقلش رو دارم خدمتتون عرض میکنم. حالا با یه ریسک به ریوارد 1.5 یا 2 ماهیانه 10 تا ترید، بیشتر نمیگم، 10 تا ترید با این سبک داشته باشین، با یه ریسک 1% یه چیزی حدود 4-5% سوددهی حساب رو خواهید داشت. یه بک تست ساده رو خودتون بگیرین متوجه خواهید شد. فقط باید در لایو بازار تمرین داشته باشین تا بهش مسلط بشین. ضمناً مباحث مدیریت سرمایه هم فراموش نشه. حتما از اکسپرت مدیریت سرمایه استفاده کنید تا درصد سود و زیانتون یه درصد مشخص باشه. این نباشه که در یه ترید $10 سود کنید، در ترید بعدی $20 ضرر کنید. اگه این صحبت ها براتون گنگ هست پیشنهاد میکنم ویدیو آموزش اکسپرت مدیریت سرمایه که تصویرش رو الان روی صفحه مشاهده میکنید، لینکش رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم. پس از پایان این ویدیو مراجعه و تماشا کنید. خیلی خوب دوستان، مثال جفت ارز یورو به دلار رو داریم. تایم ترید 1 ساعته هست که تایم ساختارمون میشه روزانه. اگه دقت کنید در تایم روزانه الگوی کندلی مورد نظرمون رو داشتیم. منم تایم فریم اندیکاتور رو بر روی روزانه قرار دادم، یعنی اینکه در تایم روزانه الگو رو داشته باشیم. در تایم 1 ساعته به این شکل بهمون نمایش میده. بنابراین تا اینجای کار الگو رو در تایم روزانه داشتیم. میایم به تایم ترید. اولین کاری که در تایم ترید باید انجام بدیم محدوده کندلی ساختار بعد رو باید مشخص کنیم. یعنی تایم ساختارمون روزانه هست، باید بیایم و محدوده روز بعد رو با یه 2 تا خط مشخصش کنیم. این مشخص کردن رو دوستان من با یه خط عمودی انجام دادم. مابقی هم به همین صورت هست، یعنی این بازه زمانی کندل شماره 1 هست، این بازه زمانی کندل شماره 2، کندل شماره 3 و کندل شماره 4. بنابراین پس از مراجعه به تایم ترید اولین قدم اینه که محدوده تایم ساختار بعدی رو مشخص کنیم. قدم بعدی هم اینه که های کندل شماره 4 رو میایم و مشخص میکنیم. بعد باید منتظر بمونیم تا در این بازه زمانی مشخص قیمت بیاد این های رو بشکنه و بهش پولبک بزنه تا اون موقع وارد معامله بتونیم بشیم. بسیار خوب، همونطور که مشاهده میکنید قیمت در این کندل شکست های کندل شماره 4 رو انجام داده. بعد از گذشت 3-4 تا کندل قیمت به این های پولبک زده. در این قسمت میتونستیم وارد معامله خرید بشیم. استاپ دوستان پایین آخرین سوینگ قبل از شکست هست. آخرین سوینگ قبل از شکست میشده این لو. بنابراین استاپ پایین این دره و تارگت هم 1.5 تا 2 برابر استاپ. همونطور که مشاهده میکنید قیمت در این کندل تارگت 1.5 و در کندل بعدی تارگت دوم رو تاچ کرده. دوستان اینکه تارگت دوم رو بخواید در نظر بگیرین یا نه باید سایر فاکتورهای دیگه تاییدش کنن تا منتظر تاچ تارگت دوم باشیم و یا نه اگه مبتدی هستیم بهتره از تارگت 1.5 استفاده کنیم. مثال بعدی مجدد جفت ارز یورو به دلار رو در نظر گرفتم. تایم فریم 5 دقیقه. قانونا باید تایم ساختار 2 ساعته در نظر گرفته بشه، ولی برای اینکه بتونیم مطالب رو ساده تر انتقال بدیم و از اندیکاتور هم کمک بگیریم من از تایم 1 ساعته استفاده کردم برای تایم ساختار. خیلی خوب، یه سیگنال نزولی رو داشتیم که اندیکاتور برامون شناسایی کرده. بنابراین بایستی وارد تایم ترید یعنی تایم 5 دقیقه بشیم. اولین قدم اینه که محدوده کندل 1 ساعته بعدی رو بیایم مشخص کنیم که در اینجا با یه خط عمودی ممتد مشخصش کردیم. قدم بعدی مشخص کردن پایین ترین قیمت کندل شماره 4 هست. حالا در این بازه زمانی که مشخص کردیم اگه قیمت بیاد و این دره حمایتی رو بشکنه و بهش پولبک بزنه میتونیم وارد معامله فروش بشیم.
همونطور که مشاهده میکنید قیمت خیلی سریع اومده و این لو رو شکسته و در کندل بعدی هم بهش پولبک انجام داده که در این قسمت میتونستیم وارد معامله فروش بشیم. آخرین سوینگ قبل از شکست در این مثال دوستان میشه حدوداً بالاترین قیمت کندل شماره 4 که یه استاپ نسبتاً بزرگ است. اگه با چنین مواردی مواجه شدین میتونید استاپ رو محدوده 50% یا بالای این کندل ها در نظر بگیرین. تارگت هم میشه 1.5 تا 2 برابر استاپ. من فرض گرفتم که استاپ رو در این محدوده قرار میدیم و تارگت هم 2 برابر استاپ که با این وجود تارگت دوم در این محدوده تاچ شده، تارگت 1.5 هم زودتر در این محدوده تاچ میشد. ولی دوستان قبل از اینکه بخواید وارد معاملات اسکلپ بشین قبلش حتما در تایم های بالاتر تست و تمرین کنید. زمانی که مسلط شدین اون موقع تشریف بیارین و در تایم پایین اقدام به معامله کنید. سوال یا ابهامی هست حتما در قسمت کامنت ها مطرح کنید، در خدمتتون خواهم بود. در پرایس اکشن دوستان رفع اشکال بسیار مهم هست. دیدن چارت های زیاد خیلی در روند رشد بهتون کمک میکنه. انشالله مثال های بیشتر از این سبک و ترکیب اون با تحلیل فاندامنتال رو در کانال تازه تأسیس که اسمش GTS تریدینگ اسکول هست به زودی قرار میدیم تا با تمامی دیدگاه ها آشنا بشین و بتونید در معاملاتتون موفق تر عمل کنید. به محض شروع به کار کانال حتما لینک کانال رو در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم تا بهش دسترسی داشته باشید. در باب سخن پایانی هم دوستان توجه داشته باشین که چندین عامل میتونه اعتبار الگوها رو افزایش بده. اولین عامل اگه بتونید این الگو رو در کنار تحلیل فاندامنتال به کار ببرین درصد موفقیتتون بسیار بالا خواهد رفت. اگه دوست دارین تحلیل فاندامنتال رو یاد بگیرین پیشنهاد میکنم فهرست پخش آموزش مقدماتی تحلیل فاندامنتال که لینک فهرست پخشش رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم رو حتما دنبال و مشاهده کنید. دومین عامل تشکیل الگو در یک سطح حمایتی یا مقاومتی مهم هست که باعث افزایش اعتبار الگو میشه. سومین عامل دوستانی که دوره آموزش الگوهای کندلستیک رو دنبال میکنن بهش کاملا اشراف دارن اینه که این الگو یه الگوی بازگشتی هست، بنابراین حرکت قبل از الگو بسیار برامون مهمه. یعنی به طور مثال برای یه مثال سعودی حرکت قبلی باید با مومنتوم بالایی همراه باشه و بعدش این الگو تشکیل بشه تا بگیم یه الگوی معتبر رو داریم. ولی اگه حرکت قبلی یه حالت ساید یا خنثی باشه یا یه حرکت ضعیف رو ما مشاهده کنیم اعتبار الگو پایین‌تر میاد. آخرین عامل هم اینه که اگه کندل های شماره 2 یا 3 یکی از الگوهای کندلی مثل هارامی یا مورنینگ یا ایونینگ استار باشه باز اعتبار الگوها بالاتر خواهد رفت. وین ریت سبک دوستان بالاست. مدیریت سرمایه و روانشناسی بازار یادتون نره. انشالله که براتون مفید باشه. رو قله میبینم دوستم.